بهترین مدلی که شارژ کردیم همین بگ نه ولی کاسه داریم راه نداری راه نداری اگه جای سایز بزرگ یونی ها انجام بود که خوب میدن سایز کوچیک همه در کلیشو دارم میگم بچه‌تون بهش بلند ما اینا دست نداری فقط با پا بارید همه رقم همه مدل 290 خانم بار جدیدمونم رسید بار جدید خانم بار جدید رسید خانم بار جدید سر داره رنگ داره مدر داره چی؟ بیا 290 بیا 290 خانم میشه بگیری دیگه پدرم در اومد من اینو بدم من اینو بگیرم چی بخوایی؟ دو ساعت براش هم
الان اینجا دیگه کاری نداریم چیزی سوستی که گفتی خوب باید دورا آب پیشیان اینا من برچش کدام مال شهرانه خب بردار جا به جا کنید یا جا تو
من بیلگره رو خواست. ایجمون داشته باشی. شاید هماهنگ کنم با برزود یه بین خود پاساژ قدم بزن. حالا بخوابم. شمشی بود دار.